من اصلا پشمام واقعا چه چیزایی دارکیه اینا واقعا یه لول دیگه است. سلام علیکم عشقای خودم، امیدوارم که چطورتون عالی باشه. نیما تکیدو هم خیلی خوش اومدی چنل خودتون. تو این ویدیو از موضوع ویدیو از چه قراره؟ من توی اینستاگرامم و توی یوتیوب ازتون خواسته بودم که بیایید بچه‌ها بهم از خاطرات یا اتفاق سمی که براتون توی مدرسه یا دانشگاه افتاده بهم بگید و قرار مغزم دوباره بهتره که با شما میگیرم معلومه چه خواهد شد چه سمیه. پس بدون معطلی مقدمه بریم سراغ خاطرات شما. ولی بچه‌ها قبلش یادتونه حتما ویدیو رو لایک بکنید، خیلی بهم کمک میکنه، خیلی بهم انرژی میده. دورتون بگردم اول ویدیو، وسط ویدیو و آخر ویدیو بچه‌ها چک بکنید لایکتون مونده باشه. دورتون بگردم بزن بریم سراغ خاطرات شما. یا خدا، استادمون دکترای شیمی و برنده نوبله. پشمام گفته بود هر کی این امتحانشو اگه بالای 10 بگیره فرمول ساخت شیشه رو میگه. شیشه؟ چی میگی؟ داداش مگه این فیلم کچله است؟ چی بود اسمش؟ آقای وایته مگه؟ من ندیدم حقیقتا دوستان فیلم رو. من زیاد فیلم نمیبینم ولی پشمام. بعد مگه فرمول شیشه رو مگه همجوری سرچ کنی گوگل نمیگه؟ نه؟ نمیدونم تا حالا سرچ نکردم. فکر کنم سرچ کنی FBI میاد دم در خونت حرکتی میزنه. استادشون و واقعا هم داده دمش گرم. من همینجا استاد عزیز دورت بگردم نکن عزیزم، چه کاریه؟ ولی واقعا انگیزه خیلی بالایی یا جدا، یعنی تمام ساقیای کل کشور رو شیمیدان میکنه این حرکت. اینه میمونه مثلا مدارس رو مختلط بکنی، اصلا سطح علم یه لول دیگه میره. میدونید روش مناسبی نیست حالا فرمول شیشه، ولی دیگه آدمو درس خون میکنه دیگه. بعد ببینید چقدر امتحانش سخت بوده، میگه بالای 10 بگیری من فرمول شیشه رو بهت میدم عشق کنی. بعد کجا درست کنی؟ دیگه من بیشتر از این وارد نشم چون همین الان یا حفاظت اطلاعات یا FBI میاد. فقط عزیزم شما مطمئنید تو دانشگاه ایران داری درس میخونی؟ تو مکزیکی جایی چیزی؟ یه دختر خانم نوشته خیلی دارک نیما، ولی تو دانشگاه یه دختر بیزینسی داریم. عزیزم دورتون میگم ببینید من با شما ویدیو میگیرم قربونتون برم مغزم میرینه میپیچه تو هم. اصلا اولیه که مواد درست میکنن، دومی هم که این بیزینس همه میدونن مشتری هم داره. همه میدونن مشتری هم داره. درست. بعد شماره جدی خیلی داری که ساقی یارو باشه، مثلا میگی شماره ساقی فلان. بعد مثلا آدم باید چه خیلی دارک، خیلی اصلا تو بطنش که میری. البته ببینید از یه زاویه‌ای بهش نگاه بکنیم. نه اصلا اون زاویه نیما نگاه نکن. بریم بعدی. یه دختر خانم نوشته با بدبختی 1000 جور مکافات دوست پسرم آوردم خوابگاهمون. شبش کنار هم بودیم ولی من از استرس خوابم نبرد، کاری نکردیم ما. اصلا دیگه بخوای چیکار کنی؟ دوست پسر تو آوردی تو خوابگاه دخترونه خود دخترانم راه نمیدن. بعد حاجی من اینو شنیده بودم 1-2 بار، به قرآن باورم نمیشد. پشمام. بعد مگه نگهبان نداره؟ بعد مگه توی اتاق 5-6 تا دختر خانم با هم نیستین؟ بعد این اومده کنار شما با هم شب رو سپری کردین؟ ولی خب تاکید کردی کاری نکردیم، یعنی خب کاری نبوده که مثلا سر صدا داشته باشه، فقط مثل اینکه چیز بوده مثلا کنارم، مثل اینکه اون آقا پسر اصلا یه ورش بوده گرفته راحت خوابیده، شما از استرس نخوابید. تو حرکت پشمیز میزدی خواهرم. من قربونتون برم، مرسی از این حد از اعتمادی که به من دارید و خیلی راحت میایین اینا رو به من میگین. دورتون بگردم. من بعدی یا آقا پسر نوشته اردو بردنمون تیمارستان امین‌آباد. اصلا چه حرکاتیه اینو میزنی؟ یه اینجوری بهش جمع کنیم جدا، اصلا اینو جدی دارم میگم، همون تیمارستان امین‌آباد که بردنتون به عنوان اردو اصلا ناراحت نباش، چون مدرسه که بهتر بوده، هر چی که بوده با هم رفتین تیمارستان، یه اشغال با همش دیگه درس که دیگه نمیخونید دیگه، میرید یه فصل میرید بیمارستان تیمارستان میاد. ولی جدا مغز مدیرتون رو باید یه دور خیلی دوست دارم واقعا با مدیرتون یه معاشرتی بکنم. چی تو مغزش بوده مثلا یهو بلند شده بگیم خب اردو کجا بریم؟ پارکرم؟ نه. شهر بازی؟ نه. بریم باغ دشت طبیعت ایران رو ببینیم؟ نه.
تیمارستان بریم بچه‌ها رو ببریم، چرا نبریم؟ من نمیدونم چیم تو مغز مدیرتون بوده رو فقط خدا میدونه. شاید مدیرتون خواسته شما رو ببره جایی که به دنیا نمیدونم. ولی خود من یه بار اردو ما رو بردن مسجد، دمشون گرم. اون موقع هم نمیدونستم چی تو مغز مدیرمون میگذره که اردو ما رو بردن مسجد. بریم بعدی. جات خالی تو دانشگاه عرق آوردیم زدیم بر بدن. استادمون میفهمه ولی خیلی پایه است، چیزی نمیگه. استاد چه اتفاقای، واقعا من این سطح از دارک بودن و اتفاقای سما چیز نمون. من فوقش تو این فکرم بود که مثلا یکی گرفته یکی با یکی دعوا کرده مثلا، یا مثلا دیگه فوقش تو دستشویی دیگه مثلا دیالا چیزی که تو ذهنم بود. حاجی اینا خیلی درصد دارک بودنش خیلی بالاست. دانشگاه شلوار لیمی پوشی دانشگاه راه نمیدن، بعد دانشگاه بعد استادتون هم میفهمه مثلا میشینه باهاتون یکی دو بگم سلامتی. الله اکبر. قید همه چیو زدن بعضیا. بعد اصلا چه حالی میده شما میخوای ببری دانشگاه عزیز من؟ میدونی بگیرنت به چه جرمی چوب میکنن تو؟ آره اگه اون استاده یه بار فهمیده میگی استادم پایه است، اگه یه استاد دیگه بفهمه همون پایه رو میکنه تو حلقه. رعایت خودتو بکن عزیزم. بریم بعدی. یه آقای نوشته ما یه بار داشتیم از دانشگاه برمیگشتیم سمت شهرمون با اتوبوس، دیدیم 2 تا از بچهای دانشگاه ته اتوبوس داشتن. درسته. خیلی ممنونم که اون 3 نقطه رو گذاشتی دورت بگم جای خالی رو به اتفاق هم پر میکنیم. خیلی ممنونم. آره بابا ته اتوبوس یک حال. بله این متاسفانه اینو خیلی چیزه شنیده بودم، اینو خیلی شنیده بودم ولی چه خبره؟ 2 خط کتابم بخونید تو خدا. یه دختر خانم نوشته یه بار ناخونا رو اومدن نگاه ناظم اومده ناخونا رو نگاه کنه، بچه‌ها از ترسشون ناخوناشون رو میکشیدن رو آسفالت. اومدن ناظم ناخون نگاه بکنه، از ترس ناخونا رو میکشیدین رو آسفالت که بره ناخون نکنید دورتون میگردم. خب نهایتش نیم نمره یه نمره است. به فاکم هم انگشت سلامتی بعدی آشغال ماشغال بره زخم بشید بره تو خونه نکنید بابا مریض میشین. خب به یه برتون بابا اصلا از ترس چی بگیرید بزن تو دهن مدیر ناظم اگه چیزی گفت نهایتش این نمره ازت کم بکنه دیگه از سلامتیت که مهمتر نی عزیزم. من دورت بگردم همون ناخونو بکن تو نه حالا نکن ولی بزن تو دهنش بابا اگه قراره چیزی بهت بگه. بچه حرکت داره چی زدی؟ مگه فرار از زندانه؟ چه حرکتیه؟ آسفالت خیلی خشنه این حرکت. ناظم باید باهاتون چیکار بکنه که این همه طرز داشته باشین بکشید رو آسفالت؟ خیلی درد داره بابا. ایکس یکی از همکلاسی هامون از هرسش فیلم رابطه‌شون رو تو گروه دانشگاه آزاد فرستاد. توکل چیه؟ تو کل دانشگاه پخش شد. جفتشون رو اخراج کردن. عزیزم چرا خودزنی میکنی؟ تو گروه دانشگاه؟ فکر کنم مثلا استاد داره میگه بله بچه‌ها این پروژه فلان رو حتما بعد یه کادر چیز اومده اون ویدیوی اصلا چرا؟ بچه‌ها مواظب باشید کسی فیلم نگید. نه یعنی کلا میگم آدم حواسش باید. بعد اصلا چرا یهو آخه فیلم؟ چرا مثلا عکس نه اصلا کلا کار اشتباهه. نیما چی میگی؟ آقا چیز شخصیه. اصلا 2 نفرید دیگه با هر غلطی که کردید با هم کردید دیگه. به نظرم اونی که پخش کرده رو باید بگیرن چیز بزنن. بنده خدا اونی که هیچ کار است دیگه بابا اون حالا یه کاری کرده اون گاو فیلم گرفته. من اصلا پشمام واقعا چه چیزایی دارکیه اینا واقعا یه لول دیگه است. نیما تو واقعا رد دادی. نیما تو واقعا رد دادی. بچه‌ها من نمیدونم شما متوجه شدین این قضیه رو یا نه، ولی من اصلا لازم نبود هدست بذارم تو گوشم. هدست همینجوری تو گوشم بود بر حسب عادت. من میگم چقدر گرمم شده، بعد دیدم یه چیزی اینجا اضافیه، بعد صدا اصلا من لازم نی بشنوم، دیدم هدست گذاشتم
بریم آقا بریم بعدی. یه آقا پسر نوشته با دختر استاد دانشگاهمون رل زدم، حس قدرت داره. به به این یه جنبه دارک داره، ولی آقا رل زدی استاد دانشگاه بالاخره دخترش قرار نیست همینجوری سینگل بمونه دیگه، ازدواج میکنه رل میزنه و تویی که استاد دانشگاه اینجوری تو گل زدی، تو زمین حریفم گل زدی. میری احساس قدرت میکنی واسه چیه؟ واسه اینکه اگه استاد به نمره کم بده تو دختر نه نباید اینجوری. بریم بعدی. یه دختر خانمی نوشته یه بیبی چک. اوکی اصلا همین اولش یه بیبی چک مثبت تو مدرسه‌مون پیدا کردن، ناظممون خودشو داشت میکشت بفهمه مال کیه. What the fuck وای آجی اینا خیلی حرکت خفنی ها. فقط امیدوارم بیبی چک واقعی نباشه. واقعا من تو دکتر تکیدی یادتونه گفته بودم، ازم پرسیده بودین نیما چجوری ناظمو هرس بدم، من گفته بودم که یه پاکت سیگار بندازین تو مدرسه، ناظم خودشو جر میده تا صاحب اون پاکت رو پیدا بکنه که آخرا پیدا نمیکنه و همینجوری میزنه تو سر کله خودش. این ورژن دخترو نشه. واقعا امیدوارم که این به چیزه آخه بیبی چک مثبت نمیشه یه جوری ده. مگر که پیهاش نه مثل که واقعا دارکه. زنگ آخر بود، معلم نداشتیم، بچه‌ها شعرهای ایرج میرزا رو تخته نوشتن. اوکی مدیر هم که اومد دید همه گوشیامون رو برداشت. بچه‌ها که نمیدونن ایرج میرزا کیه من یه توضیح بدم. ایرج میرزا یکی از شاعرای خیلی مثلا خفنه که تو شعرش از طنز استفاده میکنه و یه خوردم چیز توش قاطیه، یکم مثلا چیزای بد مثلا به کار میبره. تنها شاعر ادبیه که هیچ ادبیاتی توش وجود نداره، یعنی بی‌ادب ترین شاعر ادبی میشه گفت تاریخ ایرانه. جزو نوه فتحعلی شاه هم هست، یعنی اواخر قاجار بود فکر کنم، بعد اینورم رو اوایل پهلوی هم بود. خیلی شعراش یه جوریه که اصلا آدمو های میکنه لعنتی. چرا باید مدیرتون اومده ناراحت شده؟ آقا شعر شاعر رو گذاشتی اونجا، تازه جز شاعرای معاصر هم هست فکر کنم. بعد من اصلا نسبت به آموزش پرورش یه گلایه و یه انتقاد دارم. چرا از شعرهای ایرج میرزا توی ادبیات فارسیمون به نظرم خیلی چیزای مفید و مفهومی یاد میده، خیلی چیزا میشه ازش فهمید. ببین من مطمئنم یعنی آموزش پرورش حاضره مثلا آهنگای امیر تتلو رو بذاره تو ادبیات فارسی ولی ایرج میرزا رو نذاره. معلممون داشت تو مانیتور فیلم پلی میک فیلم معمولی دیگه پلی میکرد. اوکی دوستان اینقدر دارکه من همین جمله معمولیش هم یه خود پشمام ریخت. میگه معلممون داشت تو مانیتور یه فیلم پلی میکرد. حالا اون فیلم چی هست؟ اون فیلم دیگه پلی میکرد. یه فایل داشت پر از میگم ببین مغز مریض من بالاخره قشنگ داره تشخیص میده که همون اول میگه یه فایلش فیلم های سوپرمن و بتمن و اینا بوده مثلا اینکه بعد فلشش رو دزدیدیم. چرا خوب؟ یعنی شما خودتون نمیتونید فیلمای شاید کنجکاو بودید که معلم مثلا چه فیلمایی رو نگاه میکنه. حاجی خیلی بده. بعد اصلا شما اون فایل رو از کجا دیدین؟ احتمالاً اومده مثلا فیلمو پلی کنه، اون فایل بغلیش مثلا یه عکسی. یه دوستیمون نوشته نیما تو مدرسه دخترانه 12 همه دارن لز میشن، همه تو همن، وضعیت بدی هستن. همینه دیگه. آموزش پرورش بیا جمع کنه. آقای آموزش پرورش بیا مدرسه دخترانه رو جدا میکنی پسرانه رو جدا بیا. خب معلومه بالاخره یه چیزی مشکل پیدا میکنه دیگه. یعنی پسر و دختر کجا باید با هم؟ آره نه اصلا میگم یعنی اصلا کجا همو ببینن دیگه. با دختره میگه پسره رو که نمیبینیم، پسرم که میگه دختره رو نمیبینیم. آقا بیا با هم بیا. بعد اینجوری که دختر خانم نوشته نمیدونم که اصلا خیلی وضعیت خرابه، نوشته همه تو همن. تو کجای همن یعنی چی دیگه؟ من که تو مدرسه دخترانه نیستم نمیدونم وضعیت چیه. توی مدرسه پسرانه هم کم و بیش. بیا مثلا تو دانشگاه هم که برسن پسرت عرق مر با استاد آموزش پرورش نمیدونم سنجش نمیدونم وزیر یه کاری بکن تو رو قرآن بابا. واقعا چه عیبی داره پسر و دختر توی مدرسه؟ خیلی حال میده حاجی. سطح علم یه جوری میره بالا. من الان مستقیم با وزیر آموزش پرورش محترم عزیز ببین یه جوری عزیزم میره بالا. ببین ناسا رو میکنیم تو جیب کوچیکمون، اصلا یه کارایی میکنه روزی 4 تا بمب اتم میسازه. نه وارد جزئیات نمیشم. بریم بعدی. دوست پسر یه دختر خانومی نوشته دوست پسر رفیقم انقدر قیافش سن بالاست به عنوان داداشش اومده مدرسه و بردتش. پشمای هممون ریخ عزیزم، پشمای منم ریخ.
حاجی چقدر دل و جرأت، چقدر کوچی کارایی میکنید، اصلا به عقل جنم نمیرسه. یزید یعنی یارو میاد یعنی مثلا what the fuck حاجی این خیلی روش خفنی. امیدوارم مدیرای مدرسه این ویدیو رو نبینن که بعضیاشون میبینن. خیلی پیام میگیرم که نیما مثلا ما میریم با مدیرمون حرف میزنیم، میبینیم توی مثلا صدای گوشیش صدای تو داره، مثلا داره ویدیو تو رو میبینه. معلمامو مثلا همشون میگن دارن صدای تو رو میبینن. تو دانشگاه میگن همه استادا مثلا ویدیو تو سیو دارن، مثلا تو پروژکتور مثلا دیدیم مثلا عکس توی یک فایلش هست. آره خدا رو شکر من دورتون میگم تو خانواده تکیدو همه قیش هستن، خدا رو شکر هر سنی هستن. فقط امیدوارم این ویدیو رو نبینن که بچه‌ها بتونن از این ترفند استفاده بکنن. واکنش اون مدیری که تا الان به اون داداشه اجازه میداده مثلا دختره رو بعد میبردتش چی؟ کجا میبردتش؟ دیگه دوستان از مزایای زدن با سن بالا همینه. نمیگم کار خوبیه یا نه، ولی دل و جرأت آفرین. این که اصلا دل و جرأت این کارو داری میدونی؟ What the fuck یارو میاد مثلا میگه سلام آقای مدیر خوبه فلان اینا، مثلا مدیر میگه بابا چطورن فلان، بابا خوبم. بعد اصلا یهو مدیر میفهمه اصلا این دختر خانم داداش نداشته، داداشی شوده اومده اینو برداشته برده. بریم بعدی دیگه. نیما جان کلا یه خورده من واقعا فکر نمی‌کردم یه همچین چیزایی وجود داشته باشه. روح دکتر تکیدو در همه دمیده است انگار مثلا دیگه ترفندهای اختراع میکنید. آفرین واقعا. بچه‌ها من نمیدونم شما میبینید یا نه، ولی من از شدت پشم ریزون بودن غذایا دارم آب میشم. نوشته مرتضی پاشاهی مرده بود، مدیرمون فنش بود، از بلنگو آهنگشو پلی کرده بود، گریه میکرد. این دوستمون خاطرش میکنم مال 10-15 سال پیشه. واقعا عجیبه، این واقعا جزو خاطره عجیبیه. بریم بعدی. نوشته من بچه پایینم عشق داداش، ببین دوتا مدرسه بین دوتا مدرسه یه جوری دعوا شد، گارد ویژه اومده بود همشونو بردن. داداش مطمئنی بین دوتا مدرسه دعوا شده بود؟ دوتا مافیا نبودن احیانا؟ گارد ویژه اومده بود. گارد ویژه داداش میدونی کجا استفاده میشه؟ چیکار کرد؟ بچه تو رو خدا دعوا نکنید، تو رو قرآن بابا. ببین دریوری ترین چیز ممکن دعوا، یعنی آدم مواد فروش بشه دعوایی نشه. جدی انترین چیز به نظرم دعوای واقعا. بابا دعوا نکنید، با هم دوست عشق صفا صمیمیت بابا بگید دست هم رو روبوسی کنید، با هم برید دوتا بستنی بخورید عشق کنید بابا. ولی داجی جدا این صحنه خیلی ترسناکه. دو تا پسر دعواشون شد باز دوباره بابا. تو ذهنم بود که دیگه مثلا دعوا رو میگین اوکی، دو تا پسر دعواشون شد، مدیر اومد جداشون کنه، صندلی خورد به سر داداش. مگه کشتی کج داشتیم میگرفتین؟ صندلی خورد به سر مدیر، سر شکست، ولی بازم دعوا ادامه داشت. یعنی واقعا مدیر به یه بره همه بعد یعنی سر شکسته افتادم گوشه داره خون اصلا از سرش میاد اینجوری بچه‌ها کمک. مثلا دوتا همچنان دارن دعوا میکنن. خیلی عجیبه این، واقعا خیلی عجیبه. تو خوابگاهمون پسر آورد. به خیلی مثل این که رایجه، خیلی حرکت مثل این که رایجه. عجیب جدا خیلی دار که من نمیدونم چجوری میبرین، مگر که یارو پارکور کار باشه پسر مثلا پنجره بیاد تو. پنجره ها رو من شنیدم تو خوابگاه دخترانه قفل میزنن بهش. البته تو اوج آدم، تو اوج چیز دیگه، اون حس جوونیه دیگه متاسفانه، چون آدم تو این وضعیت نمیتونه ازدواج، مکان و زمان و کلا هر نوع مشکلی برای جوون ایرانی هست دیگه مجبورن مکان دولتی رو گیر بیارن، در زمان غیر دولتی استفاده خصوصی ببرن. ولی من واقعا دورتون بگردم مرسی که اینقدر به من اعتماد دارین، قربونتون برم. من این سطح از اعتماد به هیچکی ندارین، مطمئنم. به هیچکی مطمئنم این چیزا نمیرید بگید، فقط به من میاد میگید، چون اینو هر کی بفهمه جدی پیگرد قانونی داره. What the fuck. بریم بعدی. با معدل 12 شاگرد دوم کلاس شدم، مدیر مجبور شد بهم جایزه هم بده. حاجی باریکلا گنگستر تویی اصلا تمام. با معدل 12 رفتی جایزه هم گرفتی، یعنی بکش بالا توف کن بابا مدیر. بقیه چجوری شد نمره آرزه دیگه همه تجدید بده. میتونید برید از مدیر شکایت کنید. یعنی بگید ما این چه وضعیت مدرسه رو بولدوزر بریزید پایین، مدرسه است.
معدل 12 شاگرد دوم، یعنی گنگ. سال دهم بودیم، یکی از بچه‌ها سیگار میفروخت. 4 سال بعد از اون محل رد میشدم فهمیدم ساقی تریاک شده. ریدم نیما. من خیلی وقت ریدم، یعنی اصلا تا اینجایی که به پشمام ریخته. کلاس دهم چیز میفروخت، بعد 4 سال بعدش ساقی شده بوده. دوستان این پیشرفت نیست پس چیه؟ این دوستان تو کار متحد که باشی همینا. این مشخص عرق جوین برده سر با حاجی. خیلی من دارم دریوری میگم دوستان، من یه سری جمله ها رو اصلا دارم چت و پرت دارم میگم. من همکلاسیمون خودش عرق آورده بود بعد دانشگاه بود دوستان. خیلی مثل این که عرق آورده بود دانشگاه بریم بعد از دانشگاه بریم بعد میگه گفت قبلش برم نماز بیام. ایول ببین آفرین روی عقایدش پایبنده. آفرین. جدا از این که اگر اینو بزنی 40 روز نمازت باطل نباید نماز بخونی، شما نمازت هم آفرین واقعا رو عقایدت این که پایبندی. پای چه بندی؟ باریک آفرین باریکالله. ولی بچا تو رو قرآن جدا از اصلا دین و اینجور چیزا، اصلا یه چیزی بگم پاشم افتاد نخورید. چیز انیه واقعا این چیز مزخرفیه. مثلا اونا دارن یه سری دارن میخورن، خب شما نخورید. این گو میمونه. آقا یه سری گو میخورن شما گو نخورید، یعنی با هم بیایم نخوریم. یعنی میدونین، یعنی خواستم که خیلی مثال قشنگی زدم احساس میکنم. فوق العاده است. میدونین چند نفر کور میشن سر این چیزا؟ کلیهشون دیالیز میشه، بنده خود چشاشون از دست میدن، اما عشا اون به فاک میرن زیر خاک بنده خدا. آره مخصوصا چیزایی که هستم نیست، یعنی اورجینال نیست. میگم آره من بیشتر از این وارد این قضیه نشم. به نظر من چیز بدیه واقعا چیز مزخرفیه به نظرم که دوستان. چیز نیست این عرق نیست، چیز این شیرموز بخورید دوستان، پر میکنه انرژی رو، میگم پر میکنه. آره دوستان شیرموز اینجور چیزا رو بخورید عشق. و اینا هم خوشمزه است، اونا تلخه، اینا خیلی حال میده، اونا اصلا حال نمیده. این میفهمی چی میخوری، اون نمیفهمی چی میخوری. این مقویه، اون اصلا مقوی نی. با این میزنی میری باشگاه عشق عضلات اینا، بعد اونو میزنیم لش میکنی میافتی یه جا. بس میدونید حالا چرا اونا رو میدونم؟ اون به خاطر اینکه خب طبیعیه دیگه، هر کی میدونیم دیگه، همون میدونیم اون تلخه. چیز بابا بریم بعد نیما نمیشه. بچه ها دمشون گرم تو مدرسه گول میکشن. دمشون که چه گرمی؟ دم چی؟ دم لوله بخاری مگه نشستی دمشون گرم؟ ایشالله که منظورش گل روزی چیزیه. نه نیما جان اصلا منظورش اون زر نزن. بریم بعدی. یه دوستیمون نوشته ساکت ترین فرد مدرسمون گرفت مثل سگ لات مدرسه‌مونو که خیلی هم ادعاش میشد رو زد. طرف روش نمیشد بیاد مدرسه. آره از این بچهای ساکت مدرسه جدا خیلی چیزا بعیده. میدونین این خیلی درونگران، ولی وقتی برونگران میشن برون دیگران رو هم میگرانن. میدونین چی میگم؟ یو پشمه آدم میریزه. چند تا نمونه چیزشو دارم، یعنی دیدم چه کارایی از دستشون برمیاد. بریم بعدی. نوشته وسط کلاس صندلی آتیش زدیم، رقص سرخپوستی میکردیم، ازمون خسارت هم گرفتن ولی حال داد واقعا. چیکار چجوری تو وسط کلاس بس کی وقت کردین صندلی آتیش بزنید؟ تو چهارشنبه سوریش نیم ساعت طول میکشه چوب آتیش بزنید. ایده کی بوده جدی؟ دوست دارم با کسی که ایده آتیش زدن صندلی رو داده یه ملاقاتی بکنم. ذهن خطرناکی داره قطعا. دوستمون نوشته من خودم ندیدم ولی توی دستشوی مدرسه 2 نفر رو گرفتن که لخت بودن اخراجشون کردن. بیا اونم مدرسه دخترونه که دوستمون میگفت نیما نمیدونی تو مدرسه دخترونه چه خبره، همه. بیا این هم مدرسه پسرونه. بابا آموزش پرورش تو رو خدا یه حرکتی بزن دیگه. بابا زدن بالا چیزانی همه اوضاع خرابه دیگه بابا. what the fuck جدا what the fuck. یعنی یه سری چیزا اصلا پشمام. نوشته معلممون همه رو
میمالید الان دیگه نمیمالید، یعنی میگم یعنی منظورم اینه که یعنی مثلا معلم قبلی دیگه مثلا بچا نذارید این اتفاق بیفته تو رو قرآن. متاسفانه باز من با آموزش پرورش که گیر میدم انقدر دیگه تفکیک جنسیتی مرد و زن رو جدا کردن، معلمام دیگه رو آوردن به آره یه سری آماری وجود داره که یه سری معلما همین گوها میخورن. لطفاً خجالت نکشید، به مامان باباتون بگید، به ناظم و مدیر بگید بیان در معلمه رو بذارن ته نگیره. خیلی ممنونم، به حرف من گوش بدید. اگر دیدید معلمی داره این کارو میکنه برین درش. ما مدیرمون اینجوری بود متا خیلی جلو نمیرفت، مثلا بهش دست میدادی نمیدونم عادتش بود یا چی بود، ولی قشنگ حس میکردی که مدیرمون یه حالتی داشت که مثلا دستتو میگیره، مثلا دست میداد دیگه ول نمیکرد دستتو، همینجوری اینجوری میکرد. خیلی به نظر خطرناک میومد. خب دوستان دورتون بگردم، به نظرم همینجا ویدیو رو به اتمام برسونیم. خیلی چیزایی داره، من همچنان باید یه روزی رو تخت بخوابم سرم مرم چیزی پشمام رو انتظار یه همچین ایده هایی نداشتم، میدونی یعنی اتفاقایی که اصلا پشمام. دورتون بگردم، مرسی که تا اینجا ویدیو همراه من بودید. قربون تک تکتون برم. من بعد از دیدن این ویدیو بهتون پیشنهاد میکنم این دو تا ویدیو رو حتما برید ببینید. عاشق تک تکتونم. تا ویدیو بعدی همینجوری شاد پانرژی و خفن بمونی.